ضرب‌المثل و مقال‌های ایرانی. آبکش به کفگیر گفت: 7 تا سوراخ داری. آب و روغن به هم نیامیزند. آتش خشک و تر نمی ماند. آدمی تنبل عقل 40 وزیر را دارد. آدمی خوش معامله شریک مال مردم است. آدم خوب است مثل اره باشد. آدمی قد بلند عقلش تا ظهر است. آدمی کج‌جهل از زلف خوشش نمی آید. آدمی گدا نه عروسی دارد نه عزا. آدمی 1000 پیشه کم مایه می شود. آرزو سرمایه مفلس است. آسمان از کجا، ریسمان از کجا؟ آش مردان دیر می پزد. آش نخورده و دهان سوخته. آفتاب برآید چراغ فرو رود. آفتاب همیشه پشت ابر نمی ماند. آنچه را که نوش است دیگری را نیش است. آنقدر بپز که بتوانی بخوری. ارث خرس به کفتر می رسد. ارزان خری انبار خری. از گل بوی از خرس موی.